سلام به همگی، شب و روزتون بخیر. به کانال خودتون دکتر سلامت در یوتیوب خیلی خوش اومدین. امروز قصد دارم برای شما توضیح بدم که کدوم قسمت‌های بدنتون رو باید بیشتر بشویید و اینکه این کار چقدر اهمیت داره. ناف. پژوهش‌ها نشان می‌دهد ناف انسان هزاران باکتری مختلف را در خود جای می‌دهد. در حقیقت محققان با بررسی ناف تنها 100 نفر بیش از 1400 باکتری مختلف را مشاهده کردند. دانشمندان با استفاده از گوش پاکن کار جمع‌آوری باکتری ها را انجام و سپس باکتری ها را در محیط آزمایشگاهی پرورش دادند. آنها متوجه شدند کسانی که ناف خود را به طور مرتب و صابون می شویند در مقایسه با کسانی که این کار را انجام نمی دهند به میزان قابل توجهی باکتری کمتری دارند. پس اگر فقط دور ناف خود را تمیز می کنید لازم است که این قسمت بدنتان را بیشتر بشویید. ناخون ها. شستن دست ها بعد از رفتن به دستشویی یا عوض کردن پوشک نوزادتان کاری بدی است، اما زیر ناخون هایتان را هم تمیز می کنید. تحقیقی که در سال 2007 در دانشگاه استون بریتانیا انجام شد نشان می دهد باکتری های مضری در زیر ناخون های 24% مردان و 15% زنان کمین کردند. طبق این تحقیق مضرترین این باکتری ها منجر به اسهال و استفراغ می شود، به ویژه بعد از رفتن به دستشویی و تماس با گوشت خام که می تواند حاوی باکتری های مضری باشد. تمیز کردن زیر ناخون ها اهمیت بسیار زیادی دارد. پوست سر. بسیاری از مردم تنها موهای سرشان را میشویند و توجه زیادی به پوست سر ندارند، اما حقیقت آن است که با مراقبت مناسب از پوست سر می توانید از بعضی مشکلات رایج مانند خارش و پوسته شدن پوست سر جلوگیری کنید. در سراسر پوست سر غدد عرقی وجود دارد که می بایست به طور مناسب تمیز شوند و در صورتی که از آنها غفلت شود پوست ریزی ها شروع می شود. اگر استفاده از شامپو باعث سوزش پوست سرتان می شود می توانید از مواد طبیعی یا حتی دوش شیرین استفاده کنید که پوست سرتان را تمیز و شفاف می کند. کف پا. کف پا هم از نقاطی است که اغلب در حمام از آن غفلت می شود. احتمالاً تصور می کنید آب و صابونی که روی بدنتان عبور می کند کف پاهایتان را هم تمیز می کند، اما این تصور اشتباه است. بهترین راه برای تمیز و نرمی حقیقی پاها آن است که آنها را به طور جداگانه بشویید. پاهایتان را در یک تشت آب گرم قرار دهید و با یک سنگ پا آن را به آرامی مالش دهید. بعد از آن پاهایتان را با یک لوسیون ماساژ دهید. پشت گوش. حتما در کودکی مادرتان همیشه به شما سفارش میکرد که پشت گوشهایتان را بشویید، اما شما لزوم این کار را متوجه نمیشدید. اما حق با او بود، به دلیل آنکه پشت گوشها به نوعی پنهان مانده و در دسترس نیست و به ویژه به دلیل ترشحاتی که غدد چربی پشت آنها برای جلوگیری از خشکی پوست دارد، این قسمت میتواند محلی برای تجمع باکتری ها باشد. ضمن آنکه در صورت تمیز نکردن پشت گوشها این ترشحات میتواند بوی نامطبوعی به وجود آورد. ممنونم از این که ما رو همراهی کردید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما اونو لایک کنید و اگر ما رو تا حالا دنبال نکردید با زدن دکمه سابسکرایب از این به بعد ما رو دنبال کنید.